باورم نمیشد که همچین کاری کرده باشه. باورم نمیشد توی کوچه جلوی چشم مردم فضول سینه عروس نوجوانشو اینطور فشار داده باشه. اهورا سرخ شده بود. خون جلوی چشماشو گرفته بود. درو باز کرد و فریاد کشید: بهتون میگم برید تو. تا خواستم پا به داخل خونه بذارم، عزیز بازوی منو از پشت گرفت و گفت: کجا؟ خونه‌ای که من ساختم حالا برای تو باشه؟ ای مردم، بیایید ببینید این دختره بی‌حیا خونه و نوه و پسرمو از چنگم در آورد. اینقدر این دختر پررو و بیشرفه که شب تا صبح صدای آه و ناله و آخ و اوخش توی اتاق ما میاد. صورت اهورا به کبودی میزد. نگران بودم قلبش از کار کردن وایسه. دستشو روی دهن عزیز گذاشت و رو به مردم گفت: برید گم شید دیگه. مگه نمیبینید دیوونه شده؟ کجای این دیدن داره؟ منم دست مستانه رو گرفتم و رفتم داخل. هنوز یه قدم نرفته بودم داخل که صدای همهمه و پشپش همسایه ها بلند شد. یکی میگفت: آخ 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 غش کرد. اون یکی میگفت: ای وای زنه مرد. اون یکی میگفت: وای مادرشو به خاطر زنش کشت. ببین با پیرزن بیچاره چی کار کردن. هر کسی حرفی میزد. اهورا مادرش رو که معلوم نبود واقعا غش کرده یا خودش رو به غش زده بغل کرد و داخل حیاط آورد و درو محکم کوبید. دوستای عزیز و مهربونم، از اینکه تا اینجای داستان رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. ممنون میشم اگر با لایک و سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون ما رو حمایت کنین. و حالا ادامه داستان رو میشنویم. عزیز رو برد توی اتاق. من بالش گذاشتم، سرش رو روی بالش گذاشت و خودش به دیوار تکیه داد. سرش رو به دیوار چسبونده بود و چشماش رو بسته بود و همینطور نفس عمیق میکشید. بعد از چند ثانیه گفت: دارم دیوونه میشم. دارم سکته میکنم. این زن چرا اینجوری میکنه؟ انگار نه انگار مادر منه. کمر به قتل من بسته. آروم گفتم: اهورا جان، ببریمشون مریض خونه. حالشون بده. اهورا روی پای مادرش زد و گفت: این کارشه. تا کم میاره غش میکنه. ببین چجور نفس میکشه. میفهمم غش نکرده. عزیز پاشو. منو کشتی دیگه. پاشو، یه ذره آبرو داشتم همونو هم بردی. ثریا جان، یه لیوان آب بیار. لیوانو آوردم و دادم دستش. دستاش به وضوح میلرزید. چند قطره آب توی صورت عزیز خانم پاشید و گفت: پاشو عزیز، بلند نشی کل آبو تو صورتت میریزم. پلکش تکون خورد. اهورا کل آب رو توی صورتش پاشید. عزیز جیغ زد و نشست. اهورا گفت: میخوای منو دستی دستی بکشی؟ بعدم تکه شیشه از شیشه های خورد شده برداشت و به دست مادرش داد و فریاد زد: بیا بکش. دیگه چی از جون من میخوای؟ چی کار باید میکردم که نکردم؟ چی کار کنم؟ چشم دیدن عشق و شادی منو نداری؟ دوست داری فقط توی غم و غصه باشم؟ بذار یه چیزی بهت بگم. اگه ثریا حتی 2 روز پا از این خونه بیرون بذاره من میمیرم. میفهمی عزیز؟ میخوای فراریش بده. ببین بعدش چه بلایی سر من میاد. عزیز خانم شروع کرد به گریه کردن و نفرین کردن. اهورا رو به من کرد و گفت: عزیزم، کم کم وسایل خودتو مستانه رو جمع کن. منم کمکتون میکنم. عزیز خانم تو خونه‌ای که براش زحمت کشیده بمونه. ما 3 تا هم برای خودمون یه جایی رو کرایه میکنیم. خدای ما هم بزرگه. عزیز خانم جا خورده بود و گفت: بی خود کردی؟ تو مگه چقدر در میاری که پول کرایه بدی؟ اهورا گفت: این دیگه مسئولیت شما نیست. شما به این چیزا کاری نداشته باشید. عزیز یه کمی فکر کرد و با بغض گفت: آهان، میخوای بری و وسایل منو ببری؟ من بمونم و یه قالی، نه؟ اهورا گفت: هر چیزی که جدید به هوای اومدن ثریا خریدم و میبرم و لباسای خودم و بچم. شما بمون و این خونه و این وسایل. عزیز کلافه شده بود و گفت: غلط کردی. هر جا بری منم میام. باید منو با خودت ببری. من تنهایی میترسم. اهورا گفت: نترس. هر روز بهت سر میزنم.
از قرار معلوم شما فقط با زن و بچه من سازش نداری. باید جدا بشیم. عزیز خودش رو به مظلومیت زد و گفت مگه من چه کارت کردم آخه اهورا؟ اهورا عصبانی گفت چه کارم نکردی عزیز؟ سر بچه‌مو شکستی، به زنم بی احترامی کردی. این چه کاری بود جلوی مردم کردی؟ چرا به بدن ثریا دست زدی هان؟ با یادآوری اون صحنه دوباره غیظم گرفت. توی اتاق رفتم و درو بستم. اهورا عصبانی غرید به جان مستانه اگر مادرم نبودی با اون کاری که کردی هر کسی جای تو بود گردنشو میشکستم. دارم خودمو نگه میدارم که حرمتتون رو داشته باشم. سر به سرم نذارید. نمیشه با هم زندگی کنیم. عزیز خانم گفت چیه؟ میترسی این دختره بذاره بره؟ اهورا فریاد زد و گفت آره میترسم بره من میمیرم. من بمیرم بچم بیفته زیر تو که زیر مشت و لگدت لهش کنی؟ بی عاطفه بی رحم. اینا رو گفت و توی اتاق اومد و در رو محکم بست. بعد از چند دقیقه که آرومتر شد اومد و سر و دستم رو بوسید. مستانه کنج اتاق ما خوابش برده بود که گفت ثریا جانم، هرچی از تو معذرت خواهی میکنم بدتر میشه. نمیدونم چی بگم. فقط سعی خودمو میکنم که شرایطو عوض کنم. با هم شیشه های کف اتاق رو جمع کردیم. عزیز ماتم زده توی حیاط نشسته بود. به مطبخ رفتم و سوپی برای شام درست کردم. عزیز خانم به هم خیره شده بود. صدام زد عروس بیا اینجا ببینم. به روی خودم نیوردم چون مطمئن بودم که از من میخواست اهورا رو برای نرفتن راضی کنم. اما من نمیخواستم. باید هر جوری بود از اونجا میرفتیم. عزیز خانم 2 ساعت تموم گریه کرد. لب به شامم نزد. اما اهورا منصرف نشد. گوشش به این حرفا بدهکار نبود. خودش دست به کار شده بود و داشت وسایل خودشو مستانه و خونه رو جمع میکرد. هرچی که عزیز خانم دستشو میکشید و میگفت ول کن بیا بشین اهورا. اهورا یک کلام میگفت نمیشه عزیز، نمیشه با هم زندگی کنی. عزیز خانم دست بردار نبود. آخر سر اهورا گفت 1-2 روزی طول میکشه تا خونه مناسبی پیدا کنم. اگه میخوای اذیتم کنی بگو همین امشب دست زن و بچه‌مو بگیرم و از اینجا برم. آخر سرم کار به جایی کشید که ما به درخواست اهورا با یه چمدون بسته و به همراه مستانه 3 تایی از خونه بیرون اومدیم. اهورا ماشینی گرفت و به راننده آدرس مسافرخونه ای رو داد. اتاق کوچیک اما مرتبی برای ما آماده کردن. مستانه دراز کشید و اهورا سرش رو بین دستاش گرفت و نشست و گفت از اولم همین جوری بود. پدر بیچارم رو دق داد. کم با من بدبخت بازی کرد. کم به هر سازی که زد رقصیدم. حالا هم دست از سرم بر نمیداره ثریا. وقتی به کاری که توی کوچه جلوی چشم اون همه آدم با تو کرد فکر میکنم دیوونه میشم. خونمو میخوره. چه کار کنم ثریا؟ مادرمه. نمیتونم عوضش کنم. نمیتونم نبینمش. نمیشه جلوی این رفتاراشو گرفت. رفتم کنارش نشستم. سرشو توی آغوشم گرفتم و آرومش کردم. سرشو رو پاهام گذاشت و گفت آخ ثریا، اگه تو رو نداشتم دیوونه می شدم. صبح با مستانه به مدرسه رفتیم. وقتی اتفاقات افتاده رو به الهام گفتم باورش نمی شد. فقط گفت عجب آدمیه این زن. دیوونه شده. چرا اینجوری میکنه؟ گفتم نمیدونم به خدا. دلم به حال اهورا میسوزه که کلافه شده. نمیدونه دیگه باید چی کار کنه. این وسط گیر افتاده. الهام از آشنا شدنش با پسری گفت و سوق کرد و من براش خوشحالتر می شدم. یکم اینجوری حال و هوام عوض شده بود. فردای اون روز اهورا خونه‌ای پیدا کرده بود و گفت تو و مستانه فعلا توی مسافرخونه باشید تا من به خونه سر و سامونی بدم. خونه قدیمی سازه. خیلی هم بزرگ نیست. اما خودم رنگش میزنم و مرتبش میکنم. تو نگران هیچ چیزی نباش عزیزم. گفتم من تا تو رو دارم اصلا نگران نمیشم. واقعا هم همینطور بود. از حال عزیز خانم پرسیدم که اهورا با تأسف گفت مثلا با من قهر کرده. وقتی بهش سر میزنم جوابمو نمیده. ولی اشکالی نداره. خودش اینطور خواسته. خودش ناسازگاری کرده.
اهورا مختصر وسایلی رو که توی خونه مادرش داشت به خونه جدید برده بود و دنبال ما اومده بود. من و مستانه با ذوق وسایلمون رو جمع کردیم و همراه اهورا را افتادیم. خونه از محله قبلی کمی دورتر بود. یعنی مسیر رفت آمد ما دوتا به مدرسه یکم دورتر می شد. مثلا در حد 10 دقیقه. اما چون آخرای سال بود خیلی مسئله مهمی نبود. توی راه پرسیدم: اهورا جان، خونه رو از کجا و با چه شرایطی پیدا کردی؟ که گفت: این خونه برای یکی از مغازه‌دارای محله. نزدیک مغازه خودمونه. پیرمرد خوب و با انصافیه. قبلا خودشون اینجا زندگی میکردن. اما از وقتی وضع مالیش بهتر شده خونه رو عوض کرده و جای بزرگتر و بهتری خریده. پسرش پیشش کار میکنه. اما مادرزادی یه دستش فلجه. قرار شده به جای نیمی از کرایه خونه هر روز بعد از تعطیل شدن مغازه خودمون پیش سید برم و به پسرش توی جمع جور کردن مغازه و مرتب کردن اجناس کمک کنم. لبخند روی لبم ماسید و گفتم: تو هم توی مغازه خودتون کار میکنی. هم به میوه فروشی بغلی کمک میکنی. هم شبا به کمک اینا بری. دیگه چی از تو باقی میمونه؟ خندید و دست منو گرفت و روی بازوهای ورزیده و کلفتش گذاشت و با شوخی گفت: اینا بازوهای یه مرده. نگران نباش. من از پسش برمیام. جوونم و قدرت دارم. نگران هیچی نباش. فقط شبا یه ساعتی دیرتر برمیگردم. تنها نگرانیم تنها موندن شماست. دلم سوخت. حالا که این همه زحمت میکشید و قوی بود، منم باید قوی میبودم. باید زندگیمونو میساختیم. دستامو نشون دادم و گفتم: اینا رو میبینی؟ دستای هنرمند یه زنه. منم غذا درست میکنم. به خونه میرسم و درس میخونم. به مستانه میرسم و منتظر میشم تا عشقم برگرده. دستامو بوسید و گفت: الهی درد و بلای این زن بخوره به جون همسرش. مستانه با چشمای شاد و ذوق زده نگامون میکرد و دست من و اهورا رو میکشید و میگفت: بریم خونمون بابایی. زودتر بریم. بالاخره به در خونه رسیدیم. رنگ در آبی آسمونی بود با دیوارای آجری که به هم چشمک میزدن. حیاط خونه کوچیک بود. یه حوض زیبا و قدیمی وسط حیاط چشم‌نوازی میکرد. معلوم بود قدمت خونه زیاده، اما با صفا بود. مطبخش به سمت پایین پله میخورد و ایوون کوچیکی جلوی در و پنجره اتاق بود. اهورا با خجالت گفت: به بزرگی خودت ببخش ثریا جان. گفتم: با صفاست. ممنونم عزیزم. خیلی هم خوبه. کل دیوارای حیاط رو آجرای قهوه‌ای روشن پوشونده بود. از حیاط به در چوبی اتاق با شیشه های رنگی که مشخص بود به تازگی گرد و خاکش گرفته شده 5 تا پله آجری میخورد. کنار در پنجره بزرگ اتاق بود که اونم شیشه های سبز و زرد و قرمز زیبایی داشت. نور آفتاب توی اتاق تابیده بود و نورای رنگی دلپذیری رو ایجاد کرده بود. اتاق بوی رنگ تازه میداد. اهورا گفت: خودم رنگش کردم. مستانه با ذوق داخل اتاق رفت. مثل خونه قبلی اینجا هم با یه در 2 تا اتاق از هم جدا می شدن. در داخلی هم شیشه های رنگی داشت و خونه رو به 2 تا اتاق کوچیکتر و بزرگتر تقسیم کرده بود. هر 2 اتاق تاقچه داشت و روی تاقچه اتاق اصلی یه قرآن و آینه و یه کاسه لعابی آب بود. اهورا گفت: قبل از هر چیزی اینا رو گذاشتم. روشنایی‌ان. کف اتاق کوچیکتر یه فرش پهن بود. فرشی که توی خونه مادرش برای اتاق خودمون خریده بود. اما کف اتاق بزرگتر خالی بود. رخت خوابا هم مرتب توی گودی که مثل صندوق خونه توی کنج دیوار اتاق کوچیک بود چیده شده بود. 2 تا پشتی و یه سری وسایل نو که وقتی روز اول اومدم اهورا اونا رو خریده بود. با خجالت گفت: فعلا تو اتاق کوچیکتر باشیم. انشالله یه کمی پول که دستم اومد یه فرش خوب برای این اتاق میخرم. دستش رو گرفتم و وسط اتاق نشوندمش و گفتم: اهورا جانم، میخوام یه چیزی بهت بگم. اصلا دوست ندارم مخالفت کنی. اهورا گفت: تو جون بخواه عزیز دل. گفتم: میدونی که بابا جانم به هم مقداری پول داده برای جهیزیه. اجازه بده حالا که توی خونه خودمون هستیم
من از این پول استفاده کنم و کم و کسریای خونه رو بخرم. اخم می‌کرد و جواب داد: عزیزم، گفته بودم که پولو برای خودت نگه داری. چه میدونم، برو طلا بخر. هر چیزی که باب میلته بخر. گفتم: خواهش میکنم، منم آرزو دارم جهیزیه بخرم. که گفت: خب من یواش یواش میخرم عزیزم. گفتم: نمیشه که، من شوهرمو زنده میخوام. چقدر دیگه باید کار کنی آخه؟ بعد از کلی اصرار اهورا قبول کرد و 3 تایی برای خرید رفتیم. 2 تا قالی زیبای لاکی برای کف اتاق گرفتیم. 1 کمی وسایل برای آشپزی و با کلی اصرار 1 لباسم برای مستانه. و چیزی که دلمو برد و خریدمش 1 یخچال بود. 1 یخچال سفید کوچیک، اما واقعا عاشقش شدم. قیمتش کمی بالا بود، اما خریدمش. 1 مقدارم وسایل تزیینی خریدم برای توی تاقچه‌های خونه و روی در و دیوار. بعدش رفتیم کباب خوردیم و با خنده برگشتیم خونه خودمون. وقتی وسایل رو توی خونه چیدم، انگاری همه چیز خونه عوض شده بود. احساس مالکیت عجیبی به خونه پیدا کرده بودم. به وسایل تزیینی که خریده بودم نگاه می‌کردم و ذوق می‌کردم. به چراغ لاله سرخ روی تاقچه. به اهورا که خسته ولی شاد کنارم دراز کشیده بود. کاش زمان همونجا متوقف می‌شد و هیچ وقت جلوتر نمی‌رفت تا من هیچ وقت با اون حوادث روبرو نمی‌شدم. اهورا آدرس خونه رو به عزیز خانم نداده بود. گاهی دلم براش می‌سوخت، اما با فکر کردن به آبرویی که از ما برده بود دلسوزیم پر می‌زد و به هوا می‌رفت. هر هفته اهورا من و مستانه رو برای دیدنش می‌برد، اما خودش یه روز در میون ناهار رو خونه می‌رفت و روزایی هم که نمی‌رفت به مغازه سید می‌رفت تا شب زودتر به خونه برگرده. زندگیم از شیرینی طعم عسل می‌داد. هر روز صبح با مستانه به مدرسه می‌رفتیم و خودمون رو برای امتحانا آماده می‌کردیم. وقتی برمیگشتیم سری به اهورا می‌زدیم و 2 تایی میومدیم خونه. توی مسیر برگشت مستانه از تمام اتفاقایی که توی مدرسه افتاده بود و از درساش برام تعریف می‌کرد. همیشه اضافه شامی که از شب قبل پخته بودم و برای ناهار خودمون 2 تا نگه می‌داشتم. اونو می‌خوردیم و کمی استراحت می‌کردیم. بعدم به کارای خونه می‌رسیدم و مستانه به درساش. خودم هم درس می‌خوندم و تا شام حاضر می‌شد اهورا می‌رسید. آشپز نابلدی بودم. گاهی غذام می‌سوخت، گاهی خام میمون، گاهی شور و گاهی بی‌نمک. آخه من اصلا فرصت نکرده بودم که توی خونه پدریم از مادرم چیزی یاد بگیرم. اصلا دوران عقدیم نداشتم که بخوام حداقل توی اون دوران چیزی ازش یاد بگیرم. اگر غذا طوری بود که امکان درست شدنش بود، اهورا درستش میکرد. اگرم نمیشد هیچ کاری با غذا کنی اما قابل خوردن بود، زورکی میخوردیم. اما اونقدر میخندیدیم که از 100 تا چلو و ماهیچه حرفه‌ای بیشتر میچسبید. بعضی شبا هم به نیمرو خوردن ختم میشد. الهام گاهی روزا پیشم میومد و توی کار خونه و درس کمکم میکرد. الهام گاهی روزا میومد پیشم و توی کارای خونه و درسای مستانه کمکم میکرد. با شروع امتحانات آخر سال کارام بیشتر از قبل هم گره میخورد. اما الهام و اهورا به هم کمک میکردن. تمام خوشحالیم این بود که این امتحانا رو که بدم دیگه از مدرسه راحت میشم. چند روزی بود که حال بدی داشتم. شبا نفسم سنگین میشد و با تپش قلب از خواب میپریدم. صبح بدنم سنگین بود و به زور از جا بلند میشدم. تمام استخونام تیر میکشیدن. اما سعی میکردم به روی خودم نیارم. اهورا از رنگ و روی پریده و صورت بیحالم پی به حال درونم برده بود و نگران بود و اصرار داشت که منو به مریضخونه ببره. اما من اصلا حوصله رفتن به مریضخونه رو نداشتم. اون شب اهورا میگفت: عزیزم چرا اینقدر بیحالی؟ گفتم که شام درست نکن. یه چیزی میخوریم بالاخره. اما من گفتم: ربطی به کار نداره عزیزم. این دلهوره امتحاناست که نمیذاره خوب بخوابم. نگران امتحان خودم هستم، نگران امتحانای مستانه هم هستم. چند روز دیگه خلاص میشیم، حالم بهتر میشه. یه امتحان خیلی سخت داشتم. شب تا دیر وقت بیدار بودم و درس میخوندم. اهورا هم برام میوه پوست گرفته بود و گذاشته بود کنار دستم که ضعف نکنم. مستانه خوابیده بود. اهورا از اتاق اومد داخل و گفت: عزیزم من خیلی نگرانتم. خواهش میکنم فردا بعد امتحانت
بیا بریم به دکتر نشونت بدم. حالا ضرر نداره که. قبول کردم. بعد از خوندن درسم هنوز درست سرم رو روی بالش نذاشته بودم که با حالت تهوع شدید بلند شدم و روی لحاف و خودم بالا آوردم. وحشت زده بودم و گریه می کردم. اهورا دستواچه لحاف رو جمع کرد و بغلم کرد و برد توی حیاط. دست و صورتم رو شستم و لباسامو عوض کردم. تمام تنم می لرزید و از خجالت گریه می کردم. صبح قرار شد بعد از امتحان برم پیش اهورا تا با هم بریم به مریضخونه. برگه رو که تحویل دادم و امتحانم تموم شد هنوز از کلاس بیرون نیامده بودم که سرم گیج رفت و بی حال گوشه دیوار تکیه زدم و سر خوردم و افتادم روی زمین. الهام که زودتر از من بیرون اومده بود و انگار منتظرم بود با دیدن من که چه اتفاقی برام افتاده به سمتم دوید. جلوی چشمم تار شده بود و به سختی نفس میکشیدم. همه دورم جمع شده بودن. الهام به سختی بلندم کرد و کمک کرد تا بتونم وایسم. اهورا که از اون طرف ما رو دیده بود با عجله خودشو به ما رسون. منو برد توی مغازه نشوند و به سر و صورتم آب زد. الهام حسابی ترسیده بود و میگفت این هیچ وقت اینجوری نشده بود. چی شده آقا اهورا؟ با راهنمایی الهام به مریضخونه‌ای که مادرش توی اون مشغول به کار بود رفتیم. منو روی تخت خوابوندن و بهم سرم وصل کردن. اهورا مثل مرغ سرکنده پرپر میزد و دورم میچرخید. مادر الهام اومد و منو دید و یه سری سوال ازم پرسید. ازم آزمایش خون گرفتن و ما منتظر بودیم. وقتی برگشت سرم من تموم شده بود و من و اهورا توی راهرو منتظر بودیم. به ما اشاره کرد که بریم توی اتاقش و گفت حقیقتش نمیدونم خوشحال باشم یا به خاطر شرایط تحصیل ثریا جان ناراحت باشم. اهورا تمام وجودش چش شده بود. به دهن دکتر خیره بود و آخر سر طاقت نیاورد و گفت خانم دکتر، یعنی چیز ناراحت کننده ای پیش اومده؟ چی شده آخه؟ دکتر با خنده به من گفت خیلی دوستت داره ها. اهورا گفت خواهش میکنم هر چی شده به ما راستشو بگید. بگید چی شده؟ که گفت ثریا جان بارداره. اهورا زیر لب تکرار کرد بارداره؟ انگاری تازه میفهمید چی شنیده. چشماش پر از اشک شده بودن و به صورت من خیره شده بود. منم که انگاری نمیفهمیدم چی شده. دکتر تکرار کرد و گفت قراره مادر بشی ثریا جان. باورم نمیشد. من مادر میشدم. اهورا دستمو توی دستش گرفت و منو در آغوشش کشید و در گوشم گفت عزیزم با هم حرف میزنیم. نگران نباش. باشه؟ ضربان تند قلبش توی گوشم پیچید. انگار مضطرب شده بود. ولی چرا؟ دکتر یه سری دستورات داد و یه سری نکات رو به من یادآوری کرد. حدوداً 1.5 ماه میشد که باردار بودم و متوجه نشده بودم و تمامی تغییرات بدنم رو به فشار امتحانات نسبت میدادم. دکتر به اهورا گفت جسارت نباشه، اما شما که یه بچه دیگه هم دارید. چطور متوجه تغییرات ثریا جون نشدید؟ البته همه خانوما علائم شبیه به هم ندارن، اما یه سری چیزا خب طبیعتاً پیش میاد، مگه تو موارد خاص. اهورا آروم و مؤدبانه گفت خانم دکتر، همسر سابق من تا وقتی که کامل شکمش بیرون نیامد به ما هیچی نگفته بود. اصلا نگفته بود بارداره، چون همیشه به فکر طلاق بود و میخواست هر طور شده خودشو راحت کنه. دست توی دست از مریضخونه بیرون اومدیم. حالا که فهمیده بودم قرار مادر بشم، حتی این حال بدمم برام شیرین و قابل تحمل شده بود. دست اهورا سرد و نگاهش نگران بود. وقتی رسیدیم خونه مستقیم منو توی اتاق خودمون برد. برام چای آورد و رخت خوابو پهن کرد و گفت ثریا جانم بیا دراز بکش. من نمیتونم خیلی پیشت بمونم. باید برگردم سر کار. پس استراحت کن. دستشو گرفتم و پیش خودم نشوندمش. زیر گوشش نجوا کردم و گفتم اهورا جانم عزیزم، چرا توی چشمای من نگاه نمی کنی؟ چرا خوشحال نیستی؟ نشست و گفت تو خوشحالی؟ من نگران توام. شرمندتم. قرار نبود اینجوری بشه وسط این امتحانا. حتی توی این سن.
تو سنی نداری. هنوز 17 سالته. ثریا، منو ببخش. من وقتی کنارتم بدجوری از خود بی خود میشم. تقصیر من بود. باید بیشتر مراقبت می بودم. مات و مبهوت به دهنش خیره شده بودم که چی میگفت؟ این حرفا یعنی چی؟ گفتم اهورا، داری منو میترسونی. بگو ببینم منظورت چیه؟ چرا اینقدر حالت خرابه؟ بغضش رو قورت داد. چشماش پر از اشک بود. سعی داشت خودشو نگه داره. نفس عمیقی کشید و با صدایی که تقریبا لرزون بود گفت عزیزم، دوست ندارم بچه دار شدن و توی این سن به تو تحمیل کنم. اگه به هر دلیلی حس میکنی آمادگی مادر شدن نداری، من حرفی ندارم که بچه رو بندازیم. همزمان با اومدن اولین قطره اشک از چشمم مثل برق گرفته ها تو جا نشست و گفت آروم باش ماه تابانم. اینطوری نشین. یه دفعه‌ای نشین. شاید برای بچه خوب نباشه. خنده عصبی کردم و گفتم دیوونه شدی؟ چی میگی؟ چرا باید بچه‌مو بکشم؟ اگه میگی بکشمش، پس چرا میگی اینجوری نشین براش ضرر داره؟ که گفت؟ من نگفتم بکشمش. من غلط بکنم همچین حرفی بزنم. اما اگه تو حس میکنی الان دوست نداری مادر بشی، هر کاری بخوای میکنی. 2 دستمو روی صورتش گذاشتم و گفتم آروم باش اهورا. به هم بگو این فکرها چیه که تو سرت میاد؟ دستشو روی دستم گذاشت و گفت ثریا، اونقدر دوست دارم که وقتی میبینم حالت بده دیوونه میشم. خودمو مقصر این حالت میدونم. من عاشق تو نیستم. مجنونتم ثریا، مجنون. به هم راستشو بگو. در مورد این بچه چه حسی داری؟ گفتم عزیزم، من خیلی خوشحالم. و همونطور که اشک شوق توی چشمام حلقه زده بود گفتم من دارم مادر میشم. کدوم زنیه که از این حس ناراحت باشه؟ من بچه عشقمو توی وجودم دارم. این بچه حاصل عشق من و توی اهورا. دوستش دارم. نفس عمیقی کشید و گفت ثریا جانم، ماه تابانم، تو فرشته‌ای یا آدم؟ چقدر فرق داری ثریا؟ گفتم چرا ترسیده بودی؟ به هم بگو. خواهش میکنم. آروم گفت وقتی افسانه باردار بود زندگیو برا من جهنم کرده بود. همین جوریشم ما چشم دیدن همدیگر رو نداشتیم. هر کدوم دیگری رو عامل بدبختی خودمون میدونستیم. مادرم و داییم اصرار داشتن رفتاراش به خاطر حاملگیه. وقتی مستانه رو گذاشت و رفت انگاری از پشت یه خنجر بزرگ توی کمر من زد. بعدش آروم دستمو گرفت و روی قلبش گذاشت و گفت ثریا، دوست ندارم زندگی ما خراب بشه. به هم قول بده هرچی هم که شد هرگز این بچه رو ترک نکنی. من هر روز با دیدن مستانه عذاب میکشم. بچه‌ای که به سختی بزرگش کردم. من دیگه طاقتشو ندارم. میدونم که تو همچین آدمی نیستی، اما دلمو قرص کن. خواهش میکنم. خم شدم و صورتشو بوسیدم و گفتم این چه حرفیه؟ من بدون تو یه لحظه هم نمیتونم. مطمئن باش بچه ستونای این خونه رو محکمتر میکنه عشقم. بهت قول میدم هرچی بشه من پای تو و بچم هستم. حالا تو بگو چه حسی داری؟ دستم رو روی قلبش فشار داد و گفت من دل و جونم میره برای شما. همونجا پیش دکتر قلبم از شادی میلرزید. فقط دوست نداشتم تو رو اذیت کنم. دلم میخواد همیشه شاد باشی. خدایا، این مرد چقدر دوست داشتنی بود. چقدر از انتخابش راضی بودم. بعد از ظهر اون روز 4 تایی بیرون رفتیم و برای مستانه هم یه اسباب بازی خریدیم. بهش گفتم یکی دیگه هم انتخاب میکنی؟ آروم گفت همین یکی بس مامان ثریا. گفتم الهی قربونت برم. یکی بخر تا بهت بگم. تو پارکی نشستیم و اهورا بهش گفت قراره یه خواهر یا برادر داشته باشه. بچه از خوشی بالا و پایین میپرید و شادی ما رو تکمیل تر میکرد. چند روزی میشد از بارداری من مطلع شده بودیم. اهورا مثل پسر بچه ها ذوق زده شده بود. شبا تا وقتی خوابش ببره دستش رو روی شکمم میذاشت و خطاب به بچه از احساساتش نسبت به من میگفت. اون شب بهش گفتم اهورا جان، این بچه هنوز چیزی رو متوجه نمیشه که. اما اهورا خندید و گفت خوبم میفهمه.
دوست دارم منو بشناسه. اونقدر باهاش حرف میزنم که وقتی دنیا اومد بپره بغلم و بگه این بابامه. این همونه که نمیذاشت شب تا صبح بخوابم. خندیدم و گفتم ای دیوونه. نگاش یه کمی رنگ غم گرفت و گفت آره ثریا، من که خودم گفتم مجنون تو هم. دوست دارم از لحظه ی حاملگی و به دنیا اومدن بچه‌مون استفاده کنم. سر مستانه من از همه اینا محروم بودم. من که هیچ امیدی به این زندگی نداشتم، حالا از خدا میخوام بزرگ شدن بچه‌هامو ببینم. روزای بیشتری زنده باشم و با تو باشم. بعدم قبل از همه شما از این دنیا برم. دلم لرزید و گفتم خدا نکنه، تو دل منو خالی نکن دیگه. خندید و بوسه داغی روی لبام زد و دستش رو روی بدنم کشید و با شیطنت گفت این نینی ما یه ساعت و نیمی مامانش رو به من قرض میده یا نه؟ خندیدم و گفتم جواب نینی مثبته. اون شب به خونه مادر شوهرم رفتیم تا خبر حاملگی منو بهش بدیم. اهورا برای همه شیرینی گرفته بود و برای من آلوچه. با اینکه هیچ وقت ترشیجات دوست نداشتم، اما در هوس آلوچه و لواشک و گلپر بالبال می زدم. عزیز خانوم با اخم نشسته بود و روشو به سمت دیوار کرده بود. من 2 هفته می شد که نیومده بودم و انگاری حالا گله داشت. هرچند هر بار که می اومدم زخمی به جگرم می زد و به خونه برمی گشتم. اما به احترام اهورا و مستانه می رفتم و چند ساعتی رو دندون روی جگر می زاشتم و بعد برمی گشتم. اهورا گفت عزیز جان بفرما دهنتو شیرین کن. خبر خوش آوردیم. عزیز خانم با پوزخند پیروزمندانه‌ای به سمت اهورا برگشت و گفت چی شده عزیز؟ میخوای برگردی اینجا زندگی کنی یا اومدید منو ببرید؟ اهورا گفت هیچ کدوم عزیز. ما که سر این مسئله صحبت کرده بودیم. اینجوری بهتره. هم شما مستقلی، هم ما. هم اعصاب من راحت تره، هم هر روز تن و بدنم نمی لرزه. اخمای عزیز دوباره تو هم رفتن و گفت پس اومدی سرمو بخوری؟ چه خبری داری مثلا؟ بهت گفته باشم من شامم درست نکردم. به من چه که برای شما حمالی کنم؟ اهورا نگاه خجالت زده‌ای به من کرد و گفت عزیز خانم من که هر روز به شما سر میزنم. فقط یه شب میمونه که فرقی نداره که شب کجا بخوابم. حالا چه اینجا چه خونه خودم. نگران شامم نباش. ما اصلا برای شام نمیمونیم. عزیز خانم ادای خاصی در آورد و گفت چه بهتر. من به شکلی که با صورتش در آورده بود ریز خندیدم. رو به من کرد و گفت نگاه به من میخنده. دست خودت نیست دیگه. مادرت ادبت نکرده. حالا هم ولت کرده و انداختتت گردن ما. خیلی ناراحت شدم. واقعا صدای شکستن دلم رو شنیدم. اهورا با عصبانیت گفت بلند شین بریم بچه‌ها. انگار از اولم اشتباه کردیم اومدیم اینجا. تقصیر خودم بود. گفتم بیایم شادی رو با مادرم تقسیم کنیم. نگو مادرم فقط کارش اینه که خون به جگر من کنه و همینطور به این طفل معصوم. عزیز خانم پوزخندی زد و گفت طفل معصوم. کسی که میره توی مغازه پسر مردم و سر و سینه و پراپاچش رو نشون میده و لب گاز میگیره و تحریکش میکنه و اخفالش میکنه که تورش کنه رو که نمیگن طفل معصوم. باورم نمیشد این حرفا رو شنیدم. اهورا با فریادی حرفش رو برید و گفت عزیز منو دیوونه نکن. زن من توی شرایطی نیست که تو بهش نیش بزنی. گناه میکنی به خدا. ثریا جان زودتر بپوشید بریم. عزیز خانم چند ثانیه‌ای خیره به فرش موند و گفت نکنه آبستن شده؟ اهورا گفت بله خدا را شکر. مادر شوهرم زرد شد و گفت توف بروت بیاد اهورا. خاک بر سرت. اهورا گفت انگار جداً داری عقلت رو از دست میدی عزیز. عزیز خانم گفت آره عقلمو از دست دادم ولی نه به اندازه تو. به خودت رحم نداشتی، به این بچه مستانه رحم میکردی. نو که بیاد به بازار کهنه میشه دل آزار. این دیگه بچه خودشو 2 دستی میچسبه و دختر تو میشه هووی بچه این. نمیفهمی؟ با قلبی شکسته خودم رو جمع و جور کردم و گفتم عزیز خانم
چه فرقی میکنه؟ تو رو خدا این حرفا رو جلوی بچه نزنید، داره میشنوه. با غیظ گفت خوبه شدی دلسوز مستانه. از کی تا حالا زن بابا مادر شده؟ گفتم چرا اومدی اینجا؟ نگو خبر مرگت اومدی به من نشون بدی که چه تخمی تو شکمت کاشته شده. ای بی حیای بی آبرو. سرم گیج رفت و دستمو به دیوار گرفتم. اهورا به سمتم اومد و فریاد زد و گفت عزیز صداتو ببر، یه لحظه دندون به جیگرت بذار، ما رفتیم. عزیز خانم بی توجه به حال روز ما گفت والا ما حامله می شدیم تا روز زایمان لباس 10 قواره بزرگتر می پوشیدیم که کسی نفهمه. بعد این بی حیا شیرینی به دست اومده به من خبر بده. چه نمایشا در میاره؟ صدای گروم گروم کردن قلبم تو گوشام می پیچید که اهورا گفت مستانه بابا یه لیوان آب بیار. عزیز خانم فریاد زد و گفت نیاری ها، آب خونه من به این زن حرامه. الهی هم خودت بمیری هم تخمی که معلوم نیست کی و کجا تو شکمت کاشته شده. اهورا که انگاری خون جلوی چشماشو گرفته بود با سرعت به سمت عزیز رفت و گفت صداتو ببر. تو دیگه کی هستی؟ دیگه نه من نه تو. زن و بچه منو نفرین میکنی؟ فراموش کن همچین پسری داشتی. بعدم اومد سمتم و منو بغل کرد و از خونه بیرون اومدیم. تن و بدنم عین بید میلرزید. اهورا اصرار داشت منو مریض خونه ببره، اما خودم خواستم که بریم خونه و توی اتاقم دراز بکشم. حس میکردم این خونه منو از تموم اتفاقات دور نگه میداره. اهورا سری رخت خوابم رو پهن کرد و من دراز کشیدم. کنارم نشست و سرم رو روی پاهاش گذاشت. اتاق تاریک بود و هیچ کدوممون حرف نمی زدیم. بغض توی گلوم داشت منو میکشت. کاش مادرم با من بهتر تا کرده بود تا این زن به خودش اجازه گفتن هر چرندی رو نمیداد. آروم زمزمه کردم گفت الهی تو و بچت بمیرید. اهورا به چشمم نگاه کرد و گفت ثریا جانم. توی جام نشستم و سیل اشکم روون شد و گفتم مگه من چه کارش کردم؟ چه بی احترامی به مادرت کردم؟ به بچه من چه کار داره؟ این بچه چه گناهی داره اهورا؟ اهورا منو در آغوش کشید و گفت عزیزم تقصیر تو نیست. انگاری مادرم واقعا مریض شده. نمیفهمم چه مشکلی داره. خودمو از آغوشش بیرون کشیدم و گفتم ولم کن، بذار به حال خودم باشم. خزیدم و کنج اتاق زیر پنجره به دیوار تکیه زدم. واقعا دلم شکسته بود. اهورا آمد کنارم و گفت ماه تابانم، عزیز دلم. گفتم ولم کن، مگه نگفتم به هم دست نزن. ساکت شد و به هم خیره شد. نگاش کردم. از هر دو چشم محزونش قطرات اشک پایین می اومد. دلم فشرده شد، اما اونقدر عصبانی بودم که اگه خودمو خالی نمی کردم قطعاً دق می کردم. بیرحمانه گفتم تو همین بچه رو نمی خواستی. ترسیدی من با مستانه بد بشم. آره بالاخره تو هم پسر همون مادری. اهورا گفت باشه ثریا جان، تو هم به من زخم بزن، اشکالی نداره. خنده عصبی کردم و با فریاد گفتم چیه؟ دروغ میگم؟ مگه نگفتی بچه رو از بین ببریم؟ اهورا آروم چشماشو روی هم فشرد و گفت من گفتم چون طاقت درد تو رو نداشتم. من پدر این بچم. قلبم برای تو و بچم میتپه ثریا. گفتم همون دیگه. ترسیدی بچه من هوو بشه سر مستانه. و با حقیق ادامه دادم و گفتم به خدا من جونم میره برا مستانه. مستانه انگار پاره تن منه. چرا به من زخم میزنید؟ من چه بدی کردم اهورا؟ گفت من غلط بکنم که بخوام به تو زخم بزنم عزیز دلم. تو آروم باش، اجازه بده بغلت کنم. ماه تابانم، با خودت و من اینجوری نکن. باور کن هیچی مثل قهر تو منو از پا در نمیاره. ثریا من توی تمام دنیا فقط تو رو دارم. خودتو از من دریغ نکن. اون شب سخت بالاخره تموم شد. بعد از تموم شدن امتحاناتم بی‌حوصله و بیحال شده بودم.
از بوی پختن غذا حالم بد میشد و فقط دلم میخواست بخوابم. از روزی که به خونه عزیز خانم رفته بودیم مستانه بد جوری توی خودش بود. یا نقاشی میکشید یا با قیچی کاغذها رو پاره پاره میکرد. اهورا که باهاش صحبت میکرد جوابای سربسته میداد و سر ناهار و شام اصلا به من نگاه نمیکرد. یه شب با هم 3 تایی بیرون رفتیم و بستنی خوردیم. ولی انگاری مستانه همون مستانه قبلی نبود. نه برا بستنی ذوق کرد و نه برا بیرون رفتم. منم که دیدم هم بچه بی‌حوصله است هم خودم، به اهورا گفتم برگردیم خونه. اهورا هر کاری برای شاد کردن ما میکرد اما فایده ای نداشت. وقتی داشتم لباسامو عوض میکردم گفتم انشاءالله چند ماه دیگه که نینی به دنیا بیاد این بیحالیای همه ما تموم میشه و سرگرم بازی با نینی میشیم. اما در کمال ناباوری دیدم که مستانه با عصبانیت نگام کرد و گفت دوست ندارم بچه به دنیا بیاد. خواهر یا برادر نمیخوام. من دوست دارم همه چی مثل قبل باشه، قبل اینکه بچه بیاد توی دل تو. اهورا متعجب نگاش کرد و گفت مستانه بابا، خیلی حرف زشتی زدی. سری برو و از مامان ثریا عذرخواهی کن. چشمای مستانه پر از اشک شدن. نشستم و توی آغوشم کشیدمش و گفتم الهی قربونه این چشمای درشتت برم. چی شده عزیزم؟ چرا دوست نداری نینی به دنیا بیاد؟ مستانه به گریه افتاد و گفت عزیزم گفته اگه نینی بیاد میشه هووی من. تو منو ول میکنی و میچسبی به بچه خودت. بابام دیگه منو یادش میره چون من مادر ندارم. عزیزم گفته ارزش بچه به مادرشه. بچه بی مادر تو سری خور میشه. از شدت خشم داشتم دیوونه میشدم. گفتم مگه تو بی مادری؟ پس من چی هستم؟ مگه من مادر تو نیستم؟ آروم و با خجالت گفت خب شما مامان واقعی من نیستی. هستی؟ مامان واقعی کسیه که آدمو به دنیا میاره. زیر گوشش نجوا کردم و گفتم مستانه جان، مادر بودن فقط به دنیا آوردن نیست عزیز دلم. همین که من با تمام قلبم دوستت دارم. نگرانتم، مراقبتم. دوست دارم همیشه تو درسات موفق باشی. بهت فکر میکنم و نفسم به نفست بنده. یعنی من مامانتم. نینی و تو برا من هیچ فرقی ندارید. وقتی به دنیا اومد اینو میفهمی. ببخشید که من بی حالم و چند وقت رفتارم دست خودم نیست. بهت قول میدم به زودی همه چیز درست میشه. اونقدر باهاش حرف زدم و نوازشش کردم تا آروم شد و خندید. بچه که خوابید رفتیم توی اتاقمون. اهورا بغلم کرد و دستامو بوسید و بعدشم گفت ثریا جانم، واقعا تو به من ثابت کردی مادری به زاییدن نیست. دیگه کم کم حرکات بچه رو توی شکمم حس میکردم. مثل ماهی کوچیک سر میخورد و قلب منو پر از احساس شادی میکرد. توی اون مدت بعد از تموم شدن درس و امتحانات الهام مرتب به هم سر میزد. یه روز که اومده بود پیشم گفت مامان کوچولو چشماتو ببند. چشمامو بستم و گفت حالا باز کن. لباس سرهمی سفید کوچولویی جلوی چشمم بود. دلم صف رفت براش و گفتم وای خدایا چقدر نازه. لباسو گرفتم و بوسیدمش رو تشکر کردم که گفت سفید خریدم که دیگه چه دختر بود چه پسر بتونی تنش کنی. راستی هنوزم براش چیزی نخریدی؟ لباسی، پستونکی، چیزی؟ گفتم نه راستش اصلا حال و حوصله ندارم، خیلی بیحالم. الهام گفت ببین ثریا جان، تو به مادر چیزی در مورد بارداریت نگفتی درسته؟ گفتم نه الهام، مگه براشون مهمه؟ یه حال نمیپرسن ببینن من زندم یا مرده، برم چی بگم آخه؟ که گفت حالا تو بگو، شاید داشتی کردید. به هر حال این نوه اونا هم هست. راستی مرگم و یادت هست؟ همون دختره که بعد از این که میترا با ما چپ افتاد باهاش دوست شد. گفتم آره. گفت چند روز پیش توی خیابون دیدمش. گفت این ما عروسی میترا و داریوشه. ازم پرسید ثریا تو رو دعوت کرده یا نه؟ منم هیچی نگفتم. احتمالاً از اتفاقاتی که افتاده خبر نداشت. بی‌حوصله گفتم خب به سلامتی، مبارکشون باشه. انشالله مادرم و عروسش و داریوش
با هم خوشبخت بشن. الهام اون روز رفت توی مطبخ و شروع کرد به پختن غذا. با خنده میگفت دوست داری تا زایمان میکنی من بیام و جور تو رو بکشم؟ انگاری دیگه از کل دنیا بریدی یا؟ وقتی براش تعریف کردم که مادر شوهرم چی گفته و چه اتفاقاتی افتاده، بیچاره ماتش برده بود و گفت پس حق داری اینجور بیحال باشی. الهی برات بمیرم. تنها همدم من الهام بود. تنها کسی که میتونستم با خیال راحت خودم رو پیشش خالی کنم و نترسم از حرف و حدیثای بعدش. الهام اهورا دیگه توی خونه مادرش نمیره. خرید میکنه، هر 2-3 روز یه بار میبره پشت در خونه میذاره و در میزنه و میره. هنوز حرفم تموم نشده بود که اهورا وارد خونه شد. تازه براش چای ریخته بودم که در خونه رو زدن. اهورا متعجب به ما نگاه کرد و گفت عزیزم منتظر کسی بودید؟ گفتم نه، برو ببین کیه. از پشت پنجره بیرون رو نگاه میکردم. الهام گفت آی بزنه و بابا جانت باشه. لبخند تلخی زدم و گفتم بابا جانم آدرس اینجا رو نداره. اهورا در رو باز کرد و با دیدن عزیز خانم که خودشو داخل خونه انداخت چشمای من گرد شدن. الهام ترسیده بود و گفت بسم الله، مگه نگفتی اهورا آدرس اینجا رو بهش نداده؟ دهنم خوش شده بود و چشم به حیات و اهورا دوخته بودم که سعی میکرد مادرش رو آروم کنه و بفرستتش بره. صداش میومد که میگفت عزیز برو خونه خودت، من میام. برو از اینجا، خواهش میکنم. عزیز خانم نشست وسط حیات و شروع کرد به آفغان کردن و گریه کردن و میگفت وای خدایا، پسرمو از من دزدیدن. پسر بزرگ کردم که عصای دستم بشه، ولی منو ول کرده و رفته. منم مثل دزدا باید یواشکی دنبالش کنم که آدرس خونش رو پیدا کنم. کو پس عزت و احترام به مادر؟ خاک بر سرت اهورا. چرا اینقدر ذلیل این زن شدی؟ الهام که این صحنه ها رو دیده بود گفت خدا به دادت برسه ثریا، اما تو آروم باش، به فکر این فسقلی باش. خب یادت نره دفعه پیش چی شد. آروم باش فقط. پنجره رو باز کردم و گفتم اهورا جان، عزیز خانومو دعوت کن تشریف بیارن داخل اتاق. عزیز خانوم سری از جا پرید و گفت نیازی نیست تو بگی، اینجا خونه پسرمه، بدون دعوتم میام. پله ها رو 2 تا یکی کرد و بالا اومد. انگار نه انگار این همون زنی بود که از پادرد و کمردرد ناله میکرد. به محض اینکه پا تو اتاق گذاشت، با دیدن وسایل جدید انگار کاردی به جگرش زده بودن که گفت اهورا خاک بر سرت. ای دختر تو وجدان نداری؟ این پسر منو دم مغازه دیدی چه کار میکنه؟ خودم میرم از دور میبینم چه خبره. این چند جا کار میکنه. اینقدر واسه این میوه فروش حروم لقمه، مغازه بغلی رو میگم، جعبه بالا و پایین میکنه، نفسش بند میاد. بعد تو پول پسر منو دادی به این آشغالا؟ آره. اهورا گفت عزیز بس کن، اینا جهیزیه ثریاست، خودش زحمت کشیده خریده، پولشم پدرش داده. عزیز خانم با تمسخر گفت آره ارواح شکمت، رفته بیل زده پول آورده. اهورا گفت آبروی مرا بردی. مگه نمیبینی مهمان توی خونه است؟ مگه به شما نمیگم پدرش بهش داده؟ بیایید برید، من خودم میام پیشتون، با هم حرف میزنیم. عزیز خانم پرید و دست الهامو گرفت و گفت ببین دختر، تو شاهد باش، این زن کاری کرده پسرم توی روی من نگاه نکنه، میاد پشت در خریدارو میذاره و میره. من آه کشیدم، انشالله خدا به زمین گرم بزنه این ثریای مارمولکو. اهورا وسط حرفش پرید و گفت بیا برو بیرون، بس کن. عزیز خانم دستش رو روی سینش گذاشت و گفت وای وای قلبم، وای بمیرم، بهتره تا اینکه تو منو از خونه خودت بیرون کنی. اهورا دستش رو روی سرش گذاشت و چشماشو بست. نفس عمیقی کشید و چشماشو باز کرد و گفت اینجا خونه من نیست، خونه ثریاست. اصلا پول خونه رو هم ثریا داده، از پدرش گرفته. پدرش به عنوان جهیزیه بهش داده بود، اونم خرج کرده تو این خونه. حالا خوب شد، بیا بریم. عزیز خودت خواستی اینجوری بشه ها.
با ما سر ناسازگاری برداشتی. عزیز خانم گفت شما با من سر ناسازگاری برداشتید. اصلاً تو بدون اجازه مادرت نباید این دختره رو میگرفتی. تو که میدونستی من راضی نبودم. اهورا دستش رو گرفت و به سمت در کشیدش و گفت تو زن و بچه منو نفرین کردی. اینو هیچ وقت یادم نمیره. عزیز خانم گفت خب کردم. الانم میگم الهی خودش و بچهش با هم بمیرن به حق علی. الهام که تا الان خودش رو به زور نگه داشته بود و تعجب و وحشت رو توی چشماش میدیدم گفت چی میگی خانم؟ درست حرف بزن. عزیز خانم گفت تو یکی خفه شو. این دختر خره نمیفهمه تو به طمع اهورا توی این خونه میری و میای. اهورا سرخ شده بود. مادرش رو به زور بغل گرفت و از پله ها پایین برد و میگفت تو چی کار کردی عزیز؟ چه کار کردی؟ به خدا دارم از دست تو دیوونه میشم. سکته نکنم خیلیه. بیا بریم. به زور و ضرب اونو برد و در و بست. مستانه بدو اومد و بغلم کرد و گفت مامان ثریا عزیز اینجوری میگه نینیمون چیزیش نشه. بغضم ترکید و روی زمین نشستم. الهام برام آب آورد و گفت آخه ثریا چرا جوابشو نمیدی؟ گفتم الهام اهورا برای ما خیلی زحمت میکشه. دلم نمیاد جلوی چشمش به مادرش توهین کنم. خودشم که جوابشو میده. من دیگه چی بگم؟ یک کلمه حرف میزنم 100 تا حرف در میاره. من مثل این زن توی زندگیم ندیدم. نمیدونم چطور باهاش برخورد داشته باشم. الهام بغلم کرد و آرومم کرد. دلم برای طفل معصوم توی شکمم میسوخت. چه گناهی کرده بود که مادر بزرگ خودش نفرینش میکرد. نمیدونم اهورا چه کرده بود و یا چی به مادرش گفته بود. هرچی بود دیگه چند ماهی سمت ما نیومد. شکمم گرد و بزرگ شده بود و حرکات بچم کاملا مشهود بود. آروم آروم براش لباس و وسیله میخریدیم. مستانه و اهورا و الهام مراقبم بودن. اهورا از هیچ خوراکی برام دریغ نمیکرد. یا برام گردو و مغز میخرید میگفت بخور یا میوه میخرید و به زور خوردم میداد. راه میرفت و میگفت خانومم برو استراحت کن اذیت نشی. خانومم بیا این بالشتو بذار پشتت که کمر درد نشی. شب تا صبح به صدای یه اخم از خواب میپرید و میگفت عشقم چی شد؟ چیزی میخوای؟ کمکت کنم بریم دستشویی؟ دلم ضعف میکرد برای نگاه نگرانش، برای دل بیقرار و عاشقش. خیلی از شبا توی خواب پدر و مادرمو میدیدم. اون شبم همینطور بود. وقتی چشمامو باز کردم صورت نگران اهورا رو با یه لیوان آب بالای سرم میدیدم که آروم میگفت عزیزم بازم خواب پدر و مادرتو دیدی؟ گفتم آره. بچه که بودم با ماشین بابا رفتیم مشهد زیارت. انگاری توی خواب همشون برام تکرار میشه. اهورا سرمو به سینه خودش تکیه داد و گفت ثریا جانم به نظرم برو و پدر و مادرتو ببین. آروم گفتم که دوباره دلمو بشکنن. گفت هرچی باشه تو دختر اونایی. خودتو ببین چطور به مستانه محبت و عشق میکنی. بچه کلن عوض شده، مهربون شده، ناز میکنه، خودشو لوس میکنه. قبلا که بیش عزیز بود خشن و افسرده بود. حالا ببین پدر و مادر خودت چه حسی به تو دارن. برو عزیزم نترس. اگه هم رفتار جالبی نداشتن حداقل بعداً با خودت نمیگی چرا شانسمو امتحان نکردم. روز بعد اهورا سر کار و مستانه به مدرسه رفته بود. حرفای اهورا توی گوشم میپیچیدن. بلند شدم و تو آینه به خودم خیره شدم. من دیگه ثریای قبل نبودم. توی این 1.5 سال خیلی عوض شده بودم. موهام بلندتر شده بود. همیشه لبامو به رنگ سرخ در می آوردم. رنگی که اهورا عاشقش بود. حتی قدمم یکم بلندتر شده بود. صورتمو اصلاح کرده بودم. ابروهامو برداشته بودم. بدنم و صورتم توپلتر شده بود. شکم گردم بدجوری توی چشم می اومد. به شکمم خیره می شدم. احتمالاً کمتر از 2 ماه بعد فارغ می شدم. یعنی مادرم با دیدن من چه حسی داشت؟ بچه توی شکمم چرخ آرومی زد و بالای شکمم تکون ریزی خورد. دستم روی شکمم گذاشتم و گفتم عزیزکم
بریم پیش مادر بزرگت. بعدم آروم گفتم امیدوارم مثل عزیز خانم با ما رفتار نکنه.